در یک شب سرد زمستونی در سال 1986 یکی از کارمندان ناسا با موجود وحشتناکی روبرو شد که از اون به عنوان یک هیولای بالدار صحبت میکنه و به گفته خودش تا آخر عمر هیچ وقت اون لحظه رو فراموش نمیکنه. در طول ماه‌ها و سال‌ها بعد داستان‌های برخورد با این موجود بیشتر در همون حوالی گزارش شد و این موجود اسرارآمیز به نام گارگویل ناسا شناخته میشه که در این قسمت از رادیو مونولوگ به بررسی اون میپردازیم. قبل از هر چیز لطفاً کانال ما رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو فعال بکنید. فرانک، آرشیوددار ناسا، در مرکز فضایی جانسون در نیوستن ادعا کرد که با موجودی که به گفته اون به نظر میرسه که از دنیای پس از مرگ اومده رویارویی وحشتناکی داشته. اگرچه اطلاعات در مورد صحت این موضوع به شدت کمیابه، اما دزایر دختر فرانک در سال 2004 جزئیاتی رو که پدرش در مورد این برخورد مرموز به اون گفته بود رو در مصاحبه‌ای با گزارشگر نیک ردفورد فاش کرد. اون تعریف کرد: من و مادرم به این که پدرم دیر به خونه میاد عادت داشتیم و برامون چیز جدیدی نبود، چون میدونستیم پدرم مجبوره تا دم صبح کار بکنه و بعد به خونه برگرده و معمولاً وقتی به خونه می اومد هنوز انرژی داشت، یکم کتاب میخوند و بعد میخوابید. اما اون شب وقتی پدرم به خونه برگشت برای اولین بار بود که مطمئن شدم مشکل وحشتناکی براش پیش اومده. رنگش مثل گچ سفید شده بود و دستاش میلرزید. همش از پنجره به بیرون نگاه میکرد و سعی میکرد من و مادرم رو از پنجره دور نگه داره. به سوالهای ما هیچ جوابی نمیداد و گیج و منگ به نظر میرسید. چند ساعت طول کشید تا تونست خودش رو جمع و جور کنه و داستان رو برای ما تعریف بکنه. من داستان رو از زبان پدرم براتون شرح میدم. ساعت 3 صبح بود و شیفت کاری من تموم شده بود. داشتم به سمت ماشینم میرفتم. هوا تاریک بود و خیلی سرد. ناگهان صدای بال زدن آرومی رو از بالای سرم شنیدم. اول فکر کردم عقاب بزرگیه، اما بعد متوجه شدم روی یکی از ساختمون‌ها نشست و هیکلش خیلی بزرگتر از یک عقابه. چراغ قوه‌ای که داشتم رو روشن کردم و به طرف اون گرفتم. در کمال تعجب دیدم موجودی شبیه انسانه که بالهای بزرگی داره و لبه یکی از ساختمون‌های مراکز ویژه ناسا نشسته. هیچ وقت یادم نمیره از ترس فلج شده بودم و نمیتونستم قدم از قدم بردارم. اون دو بال بزرگ شبیه خفاش داشت. در همین لحظه اون مستقیما به من نگاه کرد و انگار از دیدن ترس من لذت می برد. لبخند عجیبی روی چهرهش نقش بسته بود. من دیگه نمیتونستم بهش نگاه کنم. به سرعت به سمت ماشینم رفتم. همینطور که میدویدم باز همون صدای بال زدن رو شنیدم و متوجه شدم که داره دنبالم میاد. از ترس نمیتونستم به عقب نگاه کنم. با تمام سرعت به طرف خونه رانندگی کردم. پدرم هر چند ساعت یک بار از پنجره به بیرون نگاه میکرد و نگران بود که اون موجود دنبالش اومده باشه. اون میگفت تا وسطای راه صدای بال زدن اون هیولا رو بالای ماشینم میشنیدم. من و مادرم علیرغم شک و تردیدهای اولیه‌ای که داشتیم ولی داستان پدرم رو باور کردیم، به خاطر اینکه اون شب وحشت رو در چشمان پدرم دیدیم. اما مادرم از پدرم خواهش کرد که از این موضوع با هیچ کس حتی مافوقش حرفی نزنه، چون احتمال داره حرفای اون رو باور نکنه و به خاطر عدم تعادل روانی کارش رو از دست بده. با گذشت روزها و هفته‌ها فرانک نمیتونست خاطره برخورد نزدیکش با این دیو پرنده رو از ذهنش بیرون کنه و سرانجام تصمیم گرفت شجاعتش رو به دست بیاره و موضوع رو برای مافوقش مطرح بکنه. در کمال تعجب مافوقش نه به سلامت روانی اون شک کرد نه اون رو مسخره کرد. اون به فرانک گفت که تو اولین کارمند مرکز فضایی نیستی که این موجود رو دیده. در واقع چند ماه قبل در مورد این موجود پرونده فوق محرمانه‌ای باز شده و تمام گزارش‌ها از دیده شدن این موجود ترسناک در اون ثبت شده. مافوق فرانک به اون گفت چون این پرونده فوق سریه نباید با هیچ کس در موردش صحبت کنه وگرنه کارش رو از دست میده و مورد بازجویی و جریمه قرار میگیره. دختر فرانک به خاطر همین تهدیدها بود که 18 سال راز پدرش رو مخفی نگه داشت.
جالب اینجا بود که بعد از پخش شدن گزارش فرانک و علنی شدن ماجرا، تعداد زیادی از شاهدان عینی گزارشات خودشون رو از دیدن این موجود فاش کردند. در سال 1998 در یک شب پاییزی زوجی در حال رانندگی در حوالی مرکز جانسون بودند که متوجه شدند یک موجود انسان نمای عجیب بالای ماشین اونها در حال پروازه. به گفته این زوج اونها سرعتی در حدود 100 کیلومتر در ساعت داشتند. این موجود از روی ماشین اونها رد میشه و به سرعت به سمت کوهستان پرواز میکنه و ناپدید میشه. این زوج ادعا میکنند که اون موجود هر چیزی که بود سریعتر از ماشین ما پرواز میکرد. مورد بعدی در سال 2012 رخ میده. مردی با دوستانش در حدود ساعت 4 صبح در اتوبان منتهی به دالاس در حال رانندگی بودند. هنگامی که به نزدیکی کلیسای سیسیلیا میرسند، موجود سیاه بالداری رو میبینند که از بالای ماشینشون رد میشه و در جلوی اونها در حدود فاصله 15 متری روی جاده فرود میاد. اونها ماشین رو متوقف میکنن و نور چراغ ماشین رو به سمت اون موجود میندازن. اول فکر میکنن که یک پرنده بزرگه، ولی وقتی موجود حرکت میکنه و به فاصله 10 متری اونها میرسه، متوجه میشن که یک گارگویل سیاه بزرگه که با لبخندی شیطانی به اونها خیره شده. در این لحظه راننده وحشت زده پاشو روی گاز میذاره و پرنده هم پرواز میکنه و در آسمون ناپدید میشه. مورد بعدی در سال 2014 در دالاس اتفاق میفته. در شب 20 می وقتی که دانیل در خونش تنها بود، صدای عجیبی از حیاط پشتی خونه میشنوه. بعد صدای سگش که از نژاد پیتبول بود رو میشنوه که انگار داره با موجودی دعوا میکنه. بیرون میره تا ببینه قضیه از چه قراره. مرد جوان ادعا میکنه که موجود سیاه بزرگی با بالهای بلندی رو دیده که در حال بلعیدن سگشه. اون از ترس به داخل خونه فرار میکنه و با پلیس تماس میگیره. مأموران جستجوی طولانی رو در اطراف خونه دانیل انجام میدن، اما هیچ اثری از سگش و اون موجود مرموز پیدا نمی کنن و فقط رد خونی رو پیدا می کنن که به جنگل منتهی میشه. نظریه های مختلفی در مورد گارگویل ناسا وجود داره. بعضی ها میگن این موجود هر از گاهی از سیاره‌ای بیگانه میاد و در اطراف مراکز فضایی ناسا پرسه میزنه. بعضی دیگه میگن این موجود میتونه یک موجود بین بعدی و یا فراتبیعی مثل شیطان باشه، چون در گزارش ها به وضوح مشخصه که این موجود از ترسوندن انسان لذت میبره. اما محققان این نظریه رو هم مطرح میکنن که شاید پرنده‌ای بزرگ باشه که توسط اختلالات ژنتیکی بزرگتر شده و نسل خودش رو ادامه داده. نظر شما در این مورد چیه؟ آیا افسانه گارگویل ناسا واقعیت داره؟ خیلی ممنونم که تا پایان ویدیو همراه ما بودین. اگر از این ویدیو خوشتون اومده لطفاً برای دوستان خودتون ارسال بکنید و برای اینکه از ما حمایت کنید ویدیومون رو لایک بکنید. در مورد موضوعاتی که دوست دارین ما برای شما ویدیو بسازیم در کامنت به ما اطلاع بدین.